خیلی وقت از منتشر شدن سریال اسکوید گیم میگذره و خیلی از دیولپرها یه گیم ازش ساختن. به خودم گفتم خب چرا من نسازم؟ کاری نداری که. سلام، خوش اومدید به این چنل. امروز میخوام بهتون نشون بدم که چجوری توی یه هفته مرحله اول سریال اسکوید گیم یعنی رد لایت گرین لایت رو ساختم. خب مشابه با سریال، اول یه محیط مستطیلی برای گیمم درست میکنم. جایی که بازی باید شروع و تمام بشه و جایی که ربات باید قرار بگیره رو مشخص میکنم. حالا قراره که یه ربات و یه کاراکتر بسازیم که اگه ربات برگشت و ما تکون خوردیم کاراکترمون بمیره. اما قبل از این کار اول یه تایمر درست میکنم که مشخص بشه کی زمان تموم میشه و چقدر وقت داریم تا به خط پایان برسیم و تعیین میکنم که وقتی زمانمون به 0 رسید بازی تموم شه. از همین سیستمم برای تابلوی دیجیتال بازی استفاده میکنم. بعدش میخوام سیستم حرکت و انیمیشن رو درست کنم، ولی قبلش باید انیمیشن و مدل هایی که نیاز دارم و مثل دویدن به جهت های مختلف و وایسادن و از سایت میکسمو دانلود کنم. حالا برای درست کردن سیستم انیمیشنم فقط کافیه سرعت و جهت کاراکترم محاسبه کنم. پس به همین راحتی و با اولین تلاش تونستم سیستم حرکت و انیمیشنم رو درست کنم. میشد برای مردنم انیمیشن گذاشت، ولی به نظرم اگه فیزیک برای شبیه سازی بشه یا به عبارتی رگدال بشه باحال‌تره. پس خیلی سریع قسمت‌هایی از بدنش رو که میخوام روش فیزیک شبیه سازی بشه رو تنظیم میکنم و وقتی مرد میگم برو توی زمین. بیاف روی زمین. حالا دیگه یه فیزیک نچندان جالب و تجربه میکنیم که خب اوکیه. الان دیگه سیستم انیمیشن و فیزیک تقریبا درست کار میکنه. حالا نوبت رباته. توی سریال وقتی زمانمون به 0 نزدیک میشد سرعت حرف زدن ربات بیشتر میشد، ولی اینجا من میخوام سرعتش رندوم باشه که پلیر به ریتمش عادت نکنه. برای همین به محمدرضا گفتم که چند مدل صدا با سرعت‌های مختلف برام درست کنه. حالا با انیمیشن و صداهایی که دارم رباتو طوری میسازم که به محض اینکه برگشت به کاراکتر اعلام کنه که تو توی خطری و اگه کوچکترین حرکتی کنی مردی و صدای شلیک پخش میشه. حالا مدل ما ساخته شده و به پروژه اضافه شده. بعد از اون افکت بلند شدن خاک و صدا پاهایی که دارم و دقیقاً روی زمانی که پای کاراکتر به زمین میرسه قرار میدم که بیشتر با محیط ارتباط برقرار شه. حالا من میخوام وقتی که تیر خوردیم خون بپاشه بیرون. پس همون لحظه که صدای تیر پخش میشه به کاراکتر میگم که افکت خون پاشیدن رو از ناحیه کمر پخش کنه. حالا دیگه تکسچرها و مدل‌های با کیفیت‌ترمون آماده است و وقتشه که به جای مدل‌های قبلی قرارشون بدم. بعد از اون فیزیک کاراکترم که مثل ژله از هم وا میره رو یکم محدودتر و سفت‌تر میکنم که طبیعی‌تر جلوه بده. و یه افکت خونریزی هم وقتی مرد و سرعت بدنش به 0 رسید زیرش اسپان میکنم. حالا چرا سرعتش به 0 برسه؟ چون وقتی رگدال میشه همچنان سرعت داره و ممکنه غلط بخوره. حالا مشکلی که هست اینه که وقتی ما موس رو میچرخونیم کاراکتر بدون اینکه انیمیشنی انجام بده توی هوا میچرخه و خب این زیاد جالب نیست و حتی نمیمیره. من میام 2 تا انیمیشن دیگه دانلود میکنم و تعیین میکنم که اگه موس رو به جهت راست بچرخونم انیمیشن چرخش به سمت راست پخشه و برعکس. حالا توی این لحظه اگه ربات برگشته بود کاراکتر تیر میخوره و میمیره. بعدم برای اینکه مپ زیاد خالی نباشه سربازا رو اضافه میکنم و تعیین میکنم که اگه از خط پایان رد شدیم برقصن و تمام. حالا دیگه فقط کافیه چند تا UI برد و باخت براش درست کنم و روی سایت itch.io آپلودش کنم.
همه مدل‌های این بازی رو حامد ساخته و روی اسکچ فب به صورت رایگان قرارشون داده و من لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم و شما میتونید اونا رو دانلود کنید و گیم خودتون رو باش بسازید. خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک و سابسکرایب کنید و این چنل رو به دوستاتون معرفی کنید.